سلام دوستان، امروز میخوام آموزش ساخت باند پس ساب باکس رو بهتون بدم. یکی از مزیتایی که این ساب باکس ها دارن، شما میتونید با یه دونه ساب کوچیک یه خروجی بیس فوق العاده خوبی بگیرین. یه مزیت دیگه هم که داره این هستش که این ساب باکس های کوچیک، حالا چه باند پس باشن، چه سیلک باشن و چه قورتت، رو شما میتونید توی خودرو بدون استفاده از آمپلیفایر استفاده کنید. فقط کافیه یه فیلتر پایین‌گذار تو ورودی سیستم صوتی خودتون بذارید که فقط صدای بیس رو پخش کنه، یا اینکه تو بین سیستم صوتی و ساب باکس یه مدار کراس اوور استفاده کنید. تو ویدیوهای آینده هم آموزش ساخت کراس اوور رو بهتون میدم، هم آموزش ساخت مدار فیلتر پایین‌گذار رو میدم. پس تا آخر ویدیو با من همراه باشید. توی نقشه‌ای که توی نرم‌افزار کورالدرا براتون کشیدم توضیح کامل رو دادم، ابعاد رو براتون اونجا نوشتم، از اون باید استفاده کنین. ابعاد ساب باکس رو اینجا با علامتی که زدم با حروف انگلیسی تمام قطعات ساب باکس رو براتون مثل پازل علامت زدم.
ساخته شد. یه تست با هم میگیریم. یه نکته قبلش بهتون بگم، هیچ آمپلیفایری توی ورودیش فیلتر پایین‌گذر نداره و عملا وکال خواننده رو پخش میکنه اگر شما بخواید مستقیما خود آمپلیفایر رو به ساب باکستون وصل کنید. پس بنابراین من اومدم از کارت صدای کامپیوترم استفاده کردم و کل فرکانس های بالا رو حذف کردم و فقط فرکانس 61 هرتز و 31 هرتز رو میدم به ورودی آمپلیفایرم که تقویتش کنه و بده به ساب باکسم. صدا رو الان بشنوید و بعدش در مورد کارکرد بدون فیلتر آمپلیفایرم صحبت میکنیم. این الان فقط فرکانس 61 هرتز رو داره عبور میده. خب حالا اگر ما یه وکال معمولی بهش بدیم و هیچ فرکانسی رو فیلتر نکنیم، متوجه میشید که صدای وکال خواننده هم داخل ساب باکس شنیده میشه. خب میبینید که صدای خواننده هم از ساب باکس میاد بیرون. پس بنابراین حتما شما باید تو ورودی آمپلیفایرتون از فیلتر پایین‌گذر یا لو پس فیلتر استفاده. آینده من در مورد طراحی و ساخت فیلتر پایین‌گذر هستش، حتما اون رو دنبال کنید. در ویدیوهای آینده هم همینطوری که اول ویدیو خدمتتون گفتم، میخوام آموزش ساخت اسپیکر تمام LED رو بهتون بدم که فکر میکنم براتون جالب باشه. ممنونم. سابسکرایب کنید، زنگوله رو فعال کنید، دنبال کنید، مطمئنا پشیمون نمیشید.